تو این ویدیو بچه ها ما دوباره رو همون کلین استپس هستیم، ولی میخوایم بریم بخش گروپینگ رو با هم دیگه ببینیم. یه بخش بسیار مهم و کارآمد و خیلی به دردتون میخوره. برای چه زمانهایی استفاده میشه؟ برای اینکه شما یک فروشی داری توی تایمی، توی زمانی، مثلا میگم از ساعت 12:02 تا 12:59 شما 20 میلیون تراکنش دارید. خب نمایش با این ریز جزئیات واقعا دچار مشکلتون میکنه. پس لازمه که یه گروه بندی بکنی دیگه، گروه بسازی براش. مدیر شما هم نمیخواد بدونه دقیقاً یک و مثلا 12:01 چقدر فروش داشته، 2 دقیقه چقدر فروش، 3 دقیقه چقدر فروش داشته باشه. این برمیگرده به اون داستانی که شما یک بخوای ریز جزئیات بدی که بله نیاز است و ریز جزئیات رو میدی، اما مدیران معمولا این موارد رو نمیبینن. برای اینکه ما هم از حجم اطلاعاتمون کم کنیم مجبوریم بیایم سمت اینکه گروه بندی بکنیم. این گروه بندی اینجا خیلی به کار ما میاد و کار ما رو خیلی راحت‌تر و روون‌تر میکنه. اونور نمایشش هم خیلی برای ما راحت‌تر میشه. پس مبحث گروپینگ مبحث مهمیه توی شیپ داده ها. تا اینجا بچه هر گزینه رو ما می‌بینیم گزینه مهمیه توی کلین استپ، ولی خب جاهاش و نحوه استفادهش خیلی مهمه که تو ویدیوها من نکات دیگه‌ای که خیلی مهمه و اینکه کجا باید ازش استفاده بکنید تا آخر ویدیو رو بهتون میگم. تا آخر ویدیو با من باش که این نکات مهم رو بدونی، چه زمانی کجا باید ازش استفاده بکنی. طبق روال هر ویدیو سپاسگزارم ازت بابت لایک، کامنت و سابسکرایب و اینکه این ویدیو رو با دوستات به اشتراک میذاری. من امیر هنرمندم. بریم با هم دیگه ادامه ویدیو رو ببینیم. همونجور که دارید میبینید، خب من توی استپ قبل یعنی توی ویدیوی قبلی اومدم چیکار کردم؟ این باب فاصله داشت دیگه، ما اومدیم remove all spaceش کردیم، یعنی همه رو حذف کردیم و شد یک باب و درسته. ولی اعداد 120 130 و 220 برای من تغییر نکرد، یعنی گروپ نشد. یعنی من توقع داشتم که خود نرم افزار این کارو برای من انجام بده و اینا رو برای من توی یک بخش قرار بده و مجموع رو بگیره. خب این حالت اگریگیته، بهش حتما میرسیم ولی من میخوام بیام یه بخش گروپ رو بهت یاد بدم. ببین من گروپم مثالم اینه که حالا شما 120 130 و 220 رو داشته باشید، مثلا فروش های 12:02 تا 12:59. خب میایم چیکار میکنیم؟ میایم رو همون ولیویی که فیلدی که میخوایم کلیک راست میکنیم، گزینه گروپ ولیو. گروپ های مختلفی داره که هر کدوم از اونا برای یه کاریه، ولی منوال سلکشن رو میزنم، میگم آقا منوالی بریم جلو. یه دونه اینجا علامت ادد ولیو وجود داره، من میگم مجموع این ستا رو برای من در نظر بگیر. حالا شما اینجا باید برای اعداد مثلا بذارید 12، 1 2 3. ببین مثلا من اینجا میذارم که مجموع فروشش میشه 370 تا دیگه، درسته؟ اوکی 370 و میگه چه ولیوهایی میخوای به این 370 اضافه کنی؟ میگم 120 130 و 220. درست شد، اومد تو گروپ 370 قرار گرفت. اوکی اومد تو گروپ 370. وقتی دانش میکنیم دقت کنید فقط یه دونه 370 داره که داره میگه که باب 3 بار از من خرید کرده. اگر اینو بیایم رو ساعت بخوایم پیاده سازی بکنیم دقیقاً همینه. فروش ساعتمون وقتی فروش به ساعت میشه دقیقاً شما میتونید گروه بندی کنید. الان من ویدیو رو پاس میکنم، یه دیتایی میاریم که روش زمان داره و با همدیگه این موضوع رو چک میکنیم. خب دارید میبینید که من یک دیتایی دارم که زمان فروش، تاریخ فروش و قیمت کل و همه اینا رو داره. اوکی و میخوایم در مورد گروپ بندیش صحبت کنیم. من میخوام بیام زمان سفارش رو گروپ ببندم، بهش بگم هر گروپی چه زمانی
مثلا ساعت 1 و شروع شده 1:59 که بعدا با اگریگیت کردن میتونیم مجموع اعداد هر بخش رو با هم دیگه ببینیم. خب اینجا نگاه کنید، میایم اینجا و بچه کلین استپس یادتون نره و میایم روی زمان سفارش و 3 نقطه گروپ سلکشن. اینجا من میام مثلا نگاه کنید 11 دارم 12 دارم، 2 تا درست میکنم. میگم که ساعت 11 تا 11:02 تا 11:59 11:59. البته این هم درستش بکنیم، یه 2 نقطه هم قرار بدیم اینجا که ساعت بگیره. اوکی اینتر. حالا میگه کدوما رو میخوای، اینجا رو دقت بکنید. من میگم 11، هرچی 11 داری برای من بیار. میتونیم اینجا هم سرچ بکنیم، من بگم 11 ها رو همه رو بیار توی سرچ من و با هم دیگه میبینیم 11 و 11. اوکی. خب همه دیتای ساعت 11 رو ما قرار میدیم و با هم دیگه میبینیم. یه بخشی هم بچه اگر اشتباهی رفته باشه بازم مشکل نداره، میتونید آن گروپش بکنید، مشکلی نیست. ساعت 11 اوکی شد، درسته؟ این ساعت 11. پس 11 تا 11:59 برای من اضافه شد. اوکی. حالا میایم روی ولیو بعدی. یه ولیو دیگه من اضافه میکنم و میزنیم 12:02 تا 12:59. بچه اینجا نگاه کنید، نگاهش استارت ویت. من میگم اینجا هرچی با 12 استارت میشه رو بیار برای من نمایش بده. اوکی و سرچ کن. کلا رفت، دستش درد نکنه، ولی خب اب نداره. بذارید سرچش رو من دوباره بزنم. 12 بیا برای من سرچ بکن، هرچی 12 هست رو بیار. خب اینجا رو نگاه کنید، سرچ کرد برای من آورد و من اینجا هر کدوم از اینا رو که میخوام الان سلکت میکنم، برای من اضافه میکنه. خب اینم از این. پس سرچش هم خیلی راحته دیگه. سرچش هم از اون بغل شما نوع سرچش رو میزنی بهت میدین. خب برای سرچش هم که بچه میگه که 12 توش باشه، با 12 استارت بشه پایان و اینکه نه دقیقاً 12 باشه. درست شد، دانش میکنیم. پس من الان 2 تا گروپ دارم اینجا، نگاه کنید گروپ هم کشیده کنارش. دقیقاً میبینید گروپ هم دقیقاً کنارش کشیده که من میتونم همه این ساعت رو گروپ بندی کنم. 11:59 12:59 13 تا 13:59 و کارش همینه. بعدا یاد میگیری چجوری اینا رو اگریگیت کنی که اون مجموع اعداد رو هم بهت بده و خیلی راحت‌تر بتونی روشون کار بکنی. البته زیر مجموع همه اینها باز هم اعداد، یعنی به ریز جزئیات میشه گزارش ازشون گرفت. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.